یه ویدیو میرسه دستمون، یه آقا با یه خانم داره دعوا میکنن و زیرش نوشته خیانت مرد به زن، خیانت زن به مرد. و ما هم خیلی ساده میگیم خب دست ما رسیده دیگه، شیرش میکنیم تو تلگرام، تو اینستاگرام، تو واتساپ، هر جا. کار ساده ای انجام دادیم. میدونستی در مورد همین آیه داریم اذ تلقونه بالسنتكم وتقولون بافواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظیم. اون چیزی رو که با گوشتون دریافت میکنید و با زبونتون میگید، یعنی به اینجا نمیره، مطمئن نیست چه اتفاقی افتاده، فقط میگید، از اینجا میره و از همین موبایل در میاد. یه شعر میکنم دیگه، و هو عند الله عظیم. میدونستید به خاطر همین شعر کردنمون باید جواب پس بدیم، چون همین شعر کردنمون داره آبروی یه نفر رو میبره. دقت کنیم اگر نمیخوایم بعداً به خاطر یه فشار دادن دکمه شعر جواب پس بدیم اون دنیا و حق و ناسی باشه که خداوند از ما حق اون شخص رو میگیره.